شهامتی بلند و بزرگ و ناتکرار و واقعا هم این شام نشاط مخلصان گوشتین جوداست. شامی که تاریخ هرگز این را فراموش نمی. باری اول هم در تاریخ ورزش کشور مسابقات گران پری در شهر دوشنبه برگزار شد و باری اول هم دو ورزشگری تاجیک به مرحله نهایی گران پری راه یافتند. اکیکو داور درجه المپی و امروز انا همین چهره قهرمان جهان در گوشتین سنگ با استاد ورزش درجه بین المللی خواجه‌زاده بهروز به میدان میبراید و هموطنی دیگری ما، هموطنی که امروز هم در فدراسیون روسیه اقامت میکند اما تاجیک است، فرزند عزیزی تاجیکستان است و هر دو هم و محمد بک فول خلعتی کبود این چهره زیر پرچم فدراسیون بین المللی جودو برآمد میکند و در فدراسیون روسیه اقامت میکند و تاجیک است و ما افتخار و شرف و نفوذ و مرتبه و باز هم مهارت عالی این هر دو را شایسته تحسین و آفرین و افتخار میگوییم. خواجه‌زاده را یک لحظه یک لحظه که اکنون به اشتباه را داد در این جریان محمد بیک 23 ساله چهره خیلی نمایان جودوی روسیه، این هم تاجیک از فرزند برآمد مردم تاجیک. این را هم ثابت ساخت خواجه‌زاده بر راستی اشتباه کرد، بر راستی که این لحظه را پسما نبود نه مخلصان و نه خواجه‌زاده و نه نفران دیگر. این هم از کسبیت محمد بیک درک می‌دهد که احسنش میگویم تاجیک از زاده ولایت مختار کوهستان بدخشان ناحیه ونج از عائله محمد بیکوف ها. این هم فرزند ما و شما، این هم عزیز ما و شما. آفرین، مبارک همان باشد. هم جایزه طلا و هم مدالی نقره مسابقات گران پری دوشنبه و واقعا هم صحافاتی که میسازد یک بار دیگر ببینیم چگونه خواجه‌زاده بهروز و خطاگی را داد و چه حالتی را محمد بیک به میان آورد. انا همین لحظه، یک لحظه ای که اکنون تقدیر زحمت چندین ساله پشت سر گردید و برعکس رفت. Highlights of the final on the big screen. لحظه های مهم در اکران. واقعا هم